حالتون چطوره؟ امیدوارم که هر جا هستی خوب و خوش و سلامت باشین. به یاد گذشته امروز اومدم تو یکی از محله های قدیم و اصیل تهران که با هم قدم بزنیم و مرور خاطرات شه واسه خیلیامون. مطمئنم که خیلیا مثل من یه زمانی توی این محله ها زندگی کردید که پر از صمیمیت و حس و حال خوب و سادگی بوده، ولی خب امروزه این چیزا خیلی کم دیده میشه. اما سلسبیل تهران از اون محله هاست که هنوز رنگ و بوی قدیم و میشه تو خیابونا و خونه هاش حس کرد. راستی شما اسم اولین محله‌ای که توش زندگی کردین رو یادتونه؟ کجا بوده؟ کدوم شهر بوده؟ اسم محله چیه؟ و هنوز اون محله باقی مونده یا نه؟ تو کامنت ها برام بگید. این محله قدیمی حدوداً 100 سال قدمتشه و جزء قدیمی ترین محله های تهرانه. یعنی طوریه که حتی تو بعضی از کوچه هاش یه دونه ماشین هم رد نمیشه و خیلی از ساختمون شما رو یاد گذشته میندازه. هنوز اون میوه فروشی ها و سبزی فروشی ها توی این محل سبک قدیم رو داره و واقعا گشتن توی این محل حال آدم رو خوب میکنه. این محله از اون محله ها هم نیست که دنبال صنف خاصی باشین ها. از شیر مرغ تا جون آدمیزاد اینجا هست. اما خب عمده فروششون لباس و پوشاکه و یه بازار قوی داره. تا آخر این ویدیو با من همراه باشین که مطمئنم از قدم زدن توی این محله لذت میبرین و من دیگه چیزی نمیگم. دیدن این ویدیو لذت ببرین و حس کنید خودتون دارین قدم میزنین. فقط ممنون میشم تا یادتون نرفته اگه عضو کانالم نیستین همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، با من کانالم همراه باشین و به بزرگتر شدن خانواده‌مون کمک کنید.
نیومدم دیدم هیچ طوریش نمیشه اون خیلی بچه گلیه
چیز دادم نیست